با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی و همراهان عزیز. با یک هفته تأخیر یکم مشکلات داشتم. هفته پیش نشد ما تحلیل هفتگیمون رو بذاریم این هفته. حالا میایم بررسی بکنیم، البته طبق تحلیل همون هفته‌های قبلش پیش رفت بازار. از یه بررسی فاندامنتالی بخوایم داشته باشیم با دیتاهایی که اومد، دیتای پی پی آی اومد و دیتای سی پی آی اومد که هر دو امیدوار کننده بود برای کاهش نرخ بهره، تا اونجایی که حتی صحبت اینه که 3 بار کاهش نرخ بهره تا آخر 2025 انجام بشه که من این احتمال رو نمیدم. به نظر من 2 تا بیشتر نخواهد بود و حتی شاید این هفته چهارشنبه که جلسه فدرال رزرو هست، جلسه سپتامبرش، حتی شاید سورپرایز بکنه و یه بار یه نیم درصد کاهش بده که باید ببینیم چی میشه. ولی احتمالاً امسال تا آخر امسال ما 2 تا 25 صدم من احتمالش رو میدم، یعنی یه دونه سپتامبر یه دونه دسامبر داشته باشیم، یا شاید هم نوامبر یا دسامبر، یکی از اینا. باید ببینیم دیتاهای بعدی چجور خواهد بود. دیتاهای اشتغال اصلا خوب نیستن، ولی دیتاهای تورم امیدوار کننده بود، به خصوص تورم تولید کننده. چون حالا تولید کننده تا بیاد برسه به مصرف کننده میتونه تورم رو بیاره پایین تر. تورم سی پی آی بالا نرفته بود، پایین هم نیومده بود، ولی پی پی آی خیلی پایین رو نشون میداد و این امیدوار کننده بود. خب از یورو شروع کنیم. ببینید ما در یورو این شمارش ها زیاد اذیتتون نکنه، شمارش های کلی رو باید ببینید در یورو ما یه 1 سفید داشتیم، اومد بالا شد 2 سفید، رفت بالا 3 سفید، اومد پایین و زد. وقتی زیر 2 رو میزنه یعنی من این سایکل کلش رو بستم و دوباره رفته بالاش رو زده. یعنی چی؟ یعنی این یک باید 2 بشه. خب و استاپ اصلی اینجاست بر اساس این تحلیلی که تا اینجا گفتم. پس این یک باید 2 بشه، پس باید این سیمتریش رو بره. سیمتریش کجا میشه؟ میشه که ما این حرکت رو میگیریم اینجا میذاریم، یعنی یورو دلار باید به این عدد برسه 1.19,309. این تارگت یورو ماست که به این خواهد رسید. حالا بعد از اینکه این سقف زده شده، حالا ما که نمیتونیم بیایم ترید بزنیم اینجا رو استاپ بذاریم، خب فاصله زیاده و اینجا ریسک به ریوارد نمیده. یعنی شما بخواید اینجا لاین کنید، اینجا رو استاپ بذارید و این بالا رو تیپی بذارید، میشه این کار رو کرد. 1/2 رو داره میده برای اکانت های پراپ. کسی که اکانت 100,000 تایی پراپ داره بله میتونه اینجا مثلا 1% $1,000 بگیره، این بالا هم بشه $1,200 سودش رو ببره. چون این چیزی که هست، اینا پوزیشن هاییه که میشه گفت نزدیک به قطعیه. ولی میایم ما یکم استاپ رو بیایم کوچیک‌تر بکنیم. بعد از این یک بزرگی که ساختیم، بازار اومده دوباره چیکار کرده؟ یه یک زرد ساخته. این یک زرد دوباره خودش سیمتری داره. خب دوباره این خودش یه سیمتری مینیموم داره. سیمتری مینیمومش ببینید به شما چی داده؟ قبلا هم گفتیم در سیمتری مینیموم میاد 1/2 رو داده. اوکی؟ مینیموم سیمتری دوبلش رو هم میذاریم، میبینید که دوبلش نزدیک چی هست؟ همین یک مینیموم سفیدمون هست. پس انتظار داریم که 2 زرد احتمالاً این بالا شکل بگیره، چون متعاقباً چجور که اینجا گفتیم در مینیموم این یک زرد 1/2 داخلی شکل میگیره. اینو اگه نمیدونید منظورم چیه، تو آموزش ها قسمت سیمتری میتونید برید ببینید، و یا تو قسمت های قبلی جاهایی که تحلیل هفتگی من گذاشتم و نوشتم روی عکسش و توضیحاتش که دارای نکات مفید و کلیدی، اونجا اینا رو توی مارکت توضیح دادم. این 1/2 مال چی هست؟ مال 2 زرد این هست، یعنی 1 2 3 که میخواد بشه نارنجی، که بشه 2 زرد، داخل 2 زرد 1/2 نارنجی، اون 2 زرد رو ما اینجا تو مینیموم داریم. پس تو این مینیموم سفید میخواد چی تشکیل شه؟ 1/2 زرد.
یعنی 2 سفید قرار نیست اینجا تشکیل شه. اینجا چی تشکیل میشه؟ 1 2 زرد. بعدن اون 1 2 زرد میاد پایین، یعنی یه حرکت اینجوری انجام میده، میریم این بالا میایم پایین، این میشه 2 زرد. بعد یه حرکت میکنیم برای چی؟ برای 2 سفید، برای این حرکت رو انجام میدیم. خب اینم از این. حالا 2 نارنجی ما، الان نگاه بکنید، 1 نارنجی اومدیم، 1 نارنجی اومدیم رفتیم بالا، 2 نارنجی شده، اومدیم پایین 1 آبی، اومده پایین 2 آبی، رفته بالا، بالای 2 آبی رو زده اومده پایین. خب و این حرکت اینجوری خواهد بود. یعنی داره به ما میگه استاپی که اینجا داشتیم بعدش اومد روی استاپ روی 1 زرد، بعد اومد اینجا 1 نارنجی استاپ، ولی چون اینجا در نزول نقض داده، وقتی این حرکت رو میکنه، این داره میگه این حرکتی که از این بالا اومده نزول کرد نقض شده، این بالا باید زده شه، اینجا باید زده شه و استاپ میاد حالا اینجا، چون نقض دیدیم. پس استاپ ما اومد اینجا، اینو میذاریم استاپ و میجر اسل اصلیم. حالا این شمارشی که اینجا هم داریم دقت بکنید، ما اینجا این 1 2 نارنجی رو که داریم، خود این 1 2 نارنجی دوباره سیمتری چی داریم؟ مینیموم سیمتری نارنجی رو داریم. اینا تیپی هن. یعنی شما وقتی لانگ میکنید در سیمتری هایی که از قبل دارید مال شمارش بزرگتر هست، شما حتما باید خروج داشته باشید. خروج موقت میکنید، بازار میفته، بر اساس شمارشی که از اینجا دارید دوباره باید ورود بکنید. تا کجا؟ تا به این عدد برسید. یعنی بازار رو فقط باید لانگ بکنید. یعنی جلسه فد هر چی میخواد بشه، بازار خودش رو به اینجا خواهد رسوند و اصلاح ها نعمت برای شما اینجا. یعنی هر بار که بازار میفته داره بهتون فرصت لانگ میده، هر بار که میفته داره فرصت لانگ میده. اینجا هم که اومده پایین فرصت لانگ داده. خب این یه سیمتری هست. سیمتری دوم حد اکثره، یعنی دوباره مثلا میگم شما یه لانگی گرفتید، اومدید به اینجا رسید، سیو سود میکنید یا خروج میزنید، بازار میفته، دوباره لانگ میکنید، میرسه اینجا، دوباره باید سیو سود کنید، دوباره همین کار رو انجام بدید، خروجاتون رو بکنید، یا هم میتونید یه پوزیشن باز کنید و ول کنید. الان تا همین جایی که اومدیم، یعنی هنوز نرفتم تایم پایین تر رو بررسی بکنم، الان ما میتونیم بگیم که بر اساس آخرین استاپی که داریم اینجا، اگه ورود باشه اینجا استاپه، اینجا تیپیه، یعنی دیگه دست نمیزنیم به راحت اونجا. این به شما 2.5 رو میده، یعنی 1% بذارید میشه 2.5%. تو اکانت پراپ ببینید، تو اکانت پراپ این نتیجه میده. شما کسی که $1000 مثلا داره دیگه 2% از تأثیری نداره تو به قول ما ترید اون. به خاطر همینه که ما میگیم شما باید سرمایت رو بزرگ کنید. کسی که سرمایهش کمه میاد ریسک بالا میکنه، اینجا میاد مثلا 20% میذاره و با یه استاپ خوردن 20% سرمایهش میره. پس اولا از استاپ های کوچیک گریزان باشید. استاپ کوچیک خوب نیست. خب استاپ باید معقول باشه و جوری باشه که اگه در ساختار تایم پایین شما اشتباه کردید، استاپ تایم پایین اگه استاپش شما در شمارش یا تحلیل بازار اشتباه کردید یا یه خبری اومد، باعث نشه استاپ تایم بالا بخوره. این باعث میشه که الکی استاپ نخورید. استاپ اصلی فعلا اینجاست و این داره به شما چی رو میده؟ 1 به 2.5 رو میده. حالا من اینو میذارم روی 15 دقیقه، میام ببینم بعد این استاپی که ما مشخص کردیم چه اتفاقی افتاده. بعد این میذارم 1 دقیقه دیگه اینجاش رو، که قشنگ ساختار و اون استراکچر دیده بشه، لود بشه بازار. اینجا میبینید شمارش رو انجام دادیم، کل این حرکت دوباره شده 1.
از طرفی بازار اومده یه یک بالا ساخته، یه دو ساخته، اومده پایین. اوکی، بعد اومده یک زرد، یک نارنجی و دو نارنجی رو ساخته، رفته بالا. خب شده یک دو زرد. الان استاپی که باید بذاریم الان میاد اینجا استاپ. یعنی من انتظار دارم که بازار که باز شد ما همین حرکت با این استاپی که اینجا داریم به سمت بالا حرکت رو انجام بدیم. حالا شاید اول بازار به قول معروف همچین حرکتی هم بکنه بعد بره بالا، ولی میشه الان استاپ رو آورد و کوچیکتر کرد. ولی بهتره که استاپ تایم بالا رو در نظر بگیرید و به همین پوزیشنی که گفتم بیشتر تکیه بکنید. این پوزیشن خوبیه که احتمال زیاد یعنی به اونایی که حالا تحلیل های ما رو پیگیری کردن در تایم بالا اینا تحلیل ها حتما انجام میشه. من همیشه گفتم شما در ترید در هر روشی شما هر چقدر تایم فریم رو ببرید پایین، اشتباهتون تعداد اشتباه ها میتونه بالا بره. هر چقدر تایم فریم بالاتر باشه اشتباه ها کوچیک میشه. ما در این روش نوت شماری بر اساس سیمتری ها و شمارش هایی که انجام میدیم میتونیم به راحتی بگیم که بازار از نقطه A مثلا میره تا نقطه B. این که در این مسیر بخواد این رو این شکلی بره یا بخواد که این رو مستقیم با یه خبر بره اون دست ما نیست. چرا؟ چون حجم و زمان دست ما نیست. ما نمیدونیم که حجم اصلی میخواد ورود کنه به بازار و آیا از لحاظ زمانی الان وقت بالا رفتنش هست یا نیست. یعنی آیا دیتایی میخواد بیاد یا نمیخواد بیاد که محرک بالا رفتنش باشه. ما ولی میدونیم که آقا الان داریم میگیم یورو باید از این نقطه‌ای که اینجا هست به این نقطه بره. اینکه چه جوری میخواد بره میبینید اومده برای خودش با این ساختار داره میره. خب یا میتونست با این ساختار بره یهو بیاد خودش رو برسونه به تارگت. اگه این رو درک بکنید باهاش کنار بیاین استاپ ها کوچیک میشه، تعداد استاپ هاتون کم میشه و صبرتون هم تو مارکت بالا میره. شما باید، من همیشه به دوستان میگم صبر در مارکت بسیار مهمه. شما قرار نیست 24 ساعت شبانه روز توی ترید باشید. شما عین شکارچی هستید، عین کسی که اسنایپره. میشینید کنار در یک موقعیت مناسب که وزش باد رو تحت کنترل دارید، تارگت به هدفش رسیده، شما میخوای شلیک بکنید. لحظه شلیک رو باید پیدا بکنید و اون بر اساس هر روش تکنیکالی که کار میکنید و ستاب معاملاتی که در آوردید منتظر اون میشید که اون ستاب آماده باشه و براتون فراهم بشه. ولی اگه بخواید هر لحظه ترید بکنید هر لحظه پشت سر هم استاپ میخورید و میبینید بعد یه ماه دو ماه میبینید صفرید و هیچ کار خاصی انجام ندادید. ولی میتونید با آرامش اکانت هاتون رو رشد بدید. این برای یورو بود تحلیل ما و ما انتظار داریم که فعلا در قدم اول به 1.19 برسیم و در قدم بعدی به عدد 1.21 برسیم. یعنی این راه همچنان ادامه خواهد داشت. هنوز ما انتظار عدد بالاتر رو هم داریم که در تحلیل‌های حدود 2-3 ماهه که انتظار این بالا رو داریم برای یورو. خب بریم برای طلا. اونس طلا رو تحلیلش رو با هم نگاه بکنیم. ببینید ما برای طلا در تایم بالا هفته‌های پیشم اینو توضیح دادم، دوباره میگم تارگت اصلی ما 3838 هست برای پله اول، چون احتمال داره که طلا تا 4227 هم بالا بره. این چارت لود شه که در این 4227 هم میتونیم بریم. خب حالا دوباره ببینید ما یه یک سفید داشتیم. این یک سفید سیمتری دوبلش هم، یعنی این سیمتری دوبلش دقیقاً افتاده به سیمتری که ما برای این یک دو داشتیم. این یک دو ارغوانی داشتیم، یه جا افتاده.
پس این یک سفید در این بالا 2 خواهد شد. اوکی. بعد از یک سفید یک زرد داریم، اینو بیس میگیریم. بعد دوباره یک نارنجی داریم و سری پیش گفتیم این یک نارنجی باید 2 و 3 بشه تا بیایم تازه وصلش کنیم به این زرده که بگیم که این زرده میخواد 2 و 3 بشه. خب این یک نارنجی، حالا میایم کوچیک‌تر بریم جلو ببینیم که میخوایم چه تریدی انجام بدیم برای اونس طلا و چه انتظاری ازش داریم. من اینا رو پاک بکنم، نیازی نیست. خب ببینید ما بعد این یک نارنجی که کاری باهاش فعلا نداریم یک آبی ساختیم، بعد یک قرمز ساختیم. این یک قرمز اومده این بالا شده 2 قرمز. خب این 2 قرمز میاییم سیمتریش رو میگیریم از منشأ حرکتش تا تارگتش، میگیم مینیمم سیمتری که میتونسته بره، ببینید مینیممش میفته اینجا، مینیمم رو رد کرد. اوکی. پس چیه؟ 2 تا احتمال به ما میده. احتمال اول اینه که این احتمالا میخواد برای ماکسیموم سیمتری بره که میبینید این محدوده هست 3782. اینو بعد نظر تو ذهنتون داشته باشید. بعد از این 2 قرمز بازار اومده چیکار کرده؟ اومده با یه حرکت 1 2 3 خودش رو برده این بالا و این اصلاح رو داده. این اصلاحی که داده هنوز، ببینید این اصلاح انقدره، این اصلاح از این اصلاح بزرگتر نیست، چه در فیوچرز چه در اینجا. اگر بازار این اصلاح رو نده، یعنی اصلاح این قرمز رو نده، ببینید این رو به اندازش رو میذارم اینجا، اگر این اصلاح رو نده و دوباره سقف رو بزنه، یعنی بیاد این بالا رو بزنه و نره پایین تر و انقدر اصلاح رو نده به ما، این داره به من میگه که این حرکت کلا میشه یه دونه 1 جدید و من میخوام یه 2 بزنم، یعنی 2 سبز رو بدم. خب و میبینید مینیمم سیمتری همین 1، اگه این اتفاق بیفته مینیمم سیمتری این 1، خب ببینید با این سیمتری که برای ماکسیموم 1 2 قرمز من گرفتم یه جا افتاده، 3781 افتاده دوتاشم. پس اگر بازار این پایین رو نیاد و بره سقف رو بخواد بزنه، حرکتش تا 3781 خواهد بود. بعد اینجا ما انتظار داریم که این 1 2 قرمز با این 1 2 سبز به ما چی رو بده؟ به ما 2 آبی رو بده. یعنی چی؟ یعنی اون وقت از اینجا ما یه اصلاح بکنیم. اصلاح رو که کردیم بریم برای چی؟ برای 3 آبی. این 1 آبی که اون بالا 2 میشه، بریم برای 3 آبیش. این پس در شرایطی شد که ما دیگه پایین تر از اینجا برای اونس طلا نیاییم. پس من به این سناریو دارم میگم 3611 پایین تر از این نیاییم. اگر این اصلاح رو بیش از حد بدیم، یعنی بیایم این پایین، اون وقت اتفاقی که میفته اینه، این 1 2 قرمز با این میشه 3، میشه 2 آبی. حالا این 2 آبی که این بالا شکل گرفته، خب ما بر اساس شمارشی که در این نزول داریم، نزول تموم شد لانگ میکنیم برای 3 آبی که 3 آبی که بالا تموم شد بشه 2 نارنجی. دوباره بر اساس سیمتری هایی که میگیریم این بالا کارش که تموم شد مارکت میفته، افتاد هم سلش رو میگیریم هم وقتی سل تموم شد لانگش رو میگیریم. خب حالا چجوری تشخیص بدیم که چه خواهد شد؟ حالا بریم جلوتر. ببینید در همین لگ آخر بازار اومده برای شما یه 1 نارنجی زده و این 1 نارنجی اومده 2 نارنجی رو هم ساخته ولی هنوز نقضش نکرده. خب از طرفی ما میایم میبینیم که این سیمتری 1 نارنجی در مینیمم سیمتریش 2 شکل نگرفته، زودتر شکل گرفته.
این داره آلارم میده که احتمال زیاد بازار نمیخواد بیاد پایین. خب پس شما باید منتظر باشید. اگر بالای اینجا خورد، این پایین میشه استاپ برای شما و لانگ میکنیم برای کجا؟ برای اینجا 3781. یعنی این پوزیشن فعال میشه. اگه بالای خط نارنجی بریم، این پوزیشن برای طلا برای این هفته فعال میشه و دوباره داریم میگیم که اون وقت از این نقطه A بازار میخواد بیا به نقطه B. چجوری بیادش رو دیگه ساختار داخلیش رو ما الان نمیتونیم در موردش صحبت بکنیم. در طول هفته اونم میشماریم که یه جایی میتونیم ورود کنیم، خروج کنیم و حجم اضافه کنیم. پس این میشه پوزیشن. اگر این بالا بخوره، اگه نخوره چی؟ هیچ، میاد این پایین رو بزنه، اون وقت ما سیمتری بعدیمون فعال میشه. یعنی دنبال سه نارنجی میگردیم که از پایین لانگش کنیم. یعنی یه سیمتری اینجا میذاریم، دوباره یه سیمتری همین مکسش یه جاست، یه دونه هم دوبلش رو میذاریم و اون وقتی که منتظر میشیم که بازار بیاد به این محدوده که ما لانگش بکنیم. یعنی 3550 3540 تا 3550 3560 منتظر میشیم برای لانگ تا برای دوباره 3781 که نه، اون وقت تیپیمون میره همین عدد 3822 که گفتیم دیگه. تیپی میریم به این بالا برسیم، تیپیش بزرگتر هم میشه. خب این هم برای اونس طلا بود تحلیل ما. خب در ادامه میایم برای داو جونز. سقف زده شده، سقف قبلی در عدد 45105 زده شد. البته در این عدد برای CFD است نه فیوچرز. خب ما از پایین خب شمارش ها رو قبلا چند بار مرور کردیم برای داو جونز. یه دونه یک زرد داریم، این مونده. یه یک دو سبز زدیم، هنوز سه نشده. کی سه میشه؟ وقتی این اصلاح رو بدیم. اگه این اصلاح رو بدیم میشه دو زرد و دوباره میریم بالا. پس صعودی هست در این مورد. بعدش بازار اومده یک دو ساخته، دوباره یک دو ساخته، بعد یک قرمز رو برای ما ساخته، بعد اینجا یه یک کوچیک ساخته، اینو دو کرده و ماکسیموم سیمتری این یک دو بنفش ما در 46870 هست که هنوز خیلی باش فاصله داریم. تقریبا 1000 پوینت دیگه داو جونز جا داره که بالا بره، احتمالاً تا 47500 هم بتونه بره بالا. پس صعودی هست فعلا. از طرفی همونجوری که میبینید بازار اومده برای ما اینجا یه دونه یک ساخته دیگه. من شمارش ها و رنگاشو عوض نمی کنم، اینو مثلا میذاریم زرد رنگ. بعدش اومده اینجا یه یک دیگه ساخته، اینو مثلا میذاریم نارنجی. بعدش اومده اینجا شده دو نارنجی، اوکی. بعد اومده رفته اینجا شده سه نارنجی و شده دو زرد. یعنی این اصلاح از این اصلاح بزرگتر هست، میبینید، و از این اصلاح هم بزرگتر هست، از اینم بزرگتر. خب پس این شده دو زرد. حالا چیکار میکنه؟ میخواد این سیمتری رو بره. البته من اینو سبزش کنم چون سبز گذاشتم سیمتریاش رو. میبینید که سیمتری مینیمومش 46 و 269 هنوز بهش نرسیده. ماکسیموم هم که 47 و 476 هست ماکسیمومش. این محدوده ای هست که داو باید بیاد داخلش و اینجا فکر میکنم دیگه کار تموم باشه در این محدوده و ما یه اصلاح اینجوری داشته باشیم. برای چی؟ برای اینکه این اصلاح رو بدیم، اینجا رو بدیم، بعد ادامه صعود رو داشته باشیم که با
داده‌های فاندامنتال که کاهش نرخ بهره میخواد شروع بشه و اینا، این اتفاقا میفته. حالا یه داده های شاید بیاد دلار رو قوی بکنه، داده اشتغال بیاد یا خدای نکرده مثلا یه جنگی یه جایی شکل بگیره، یه اتفاقایی بیفته. مثلا در مورد ونزوئلا الان بیشتر مد نظر هست، احتمال داره بازار بیاد اینجا یه حرکت در ونزوئلا بشه، یه مارکت اصلاح کنه و دوباره مارکت بره بالا. همون اتفاق اینجا مثلا برای جنگ ایران و اسرائیل اینجا نبود، البته ایران و اسرائیل اینجا بود که اتفاق افتاد و بازار یه اصلاحی انجام داد. اون اتفاق هم دوباره میتونه برای ونزوئلا اینجا شکل بگیره، تاثیرش بیشتر خواهد بود احتمالاً بر اقتصاد. و این مسیری است که برای داو جونز داریم. خب حالا میایم از اینجا به بعد رو من در تایم پایینتر شمارشش رو برای شما نشون میدم. میشه اینجا، بذار ببینم همونه، عددش رو چک بکنیم. از اینجا میشه 45,000. از 45,000 به بعد بله اینجا میشه. خب در این ببینید از همین پایین، از اینجایی که ما الان شمارش داریم، ببینید ما اینجا یک آبی اومدیم، بعد یک نارنجی، دو نارنجی، بعد بازار اومده یه بیس ساخته، یک شده. اینو تو اون جلسه قبلی 2 هفته قبلم اینو توضیح دادیم، دوباره یک شده و این اومده رفته پایین، دوباره اینجا یک ساخته، اینجا 2 ساخته، اومده دوباره یک ساخته و داره میره به سمت بالا. حالا ما اعدادی که داشتیم یه سیمتری از اینجا، یعنی این 1 2 نارنجی رو مینیمم سیمتریش که همین نزدیک بود، این سقف بود زده، ماکسیموم سیمتریش رو هم داده. خب پس به زودی ما باید یه همچین اصلاحی رو داشته باشیم تا این دو آبی شکل بگیره، بعد به روند صعودیش ادامه بده. ولی قبل اون ما اینجا از اینجا که شروع کردیم، یک نارنجی، دو نارنجی، یک سبز، دو سبز، دوباره یه بیس ساختیم، یک سفید گذاشتم، بعدش یک زرد دادیم، اومدیم رفتیم بالا، دو زرد. این باید 3 بشه. اول این باید 3 بشه تا این 3 نارنجی شکل بگیره، بعد 2 آبی شکل بگیره و بعد بریم بالا. پس فعلا ما میگیم به سمت بالاییم. بخوایم از لحاظ دیلی نگاه کنیم، ببینید انتظار همچین حرکتی داریم. ببینید یه همچین حرکت کندل دیلی اومده رفته بالا، بعد یه قرمز شکل گرفته، دقیقا ببینید اینجا هم همونه، یه سبز رفتیم بالا، یه قرمز بعدش شکل گرفته، یه دونه سبز اینجوری احتمالاً دوشنبه یا سه شنبه شکل بگیره و ما یه کندل اینجوری هم اینجا داشته باشیم، یعنی یه دوجی اینجا بزنیم، بعد بریم به سمت بالا. شمارشش رو هم همینجور داره نشون میده، یعنی اصلاح رو باید در مد نظر داشته باشید و این اصلاح هر جا تموم شد یه لانگ، من احتمال میدم ما همچین جایی دنبال باید لانگ باشیم. اگر آسیا باز شد، ببینید الان کف دست نیویورک، خب اگه آسیا اومد پایینتر باز شد، دیگه کاری نداشته باشید، ولش بکنید تا دوشنبه عصر که بازار بیاد یا نیویورک یا لندن این کف رو برای شما بسازید برای لانگ کردن به سمت بالا. تارگت رو بر اساس چی میگیریم؟ اول میایم این 1 2 سبز رو در نظر میگیریم. 1 2 سبز ماکسیموم سیمتریش رو رفته، میبینید. پس با این کاری نداریم، میایم سیمتری رو بر اساس 1 2 زرد میگیریم. خب یه دونه 1 2 زرد رو میگیریم، از هر جایی که بازار برگشت اون رو میذاریم برای سیمتریش. یه سیمتری هم برای چی داریم؟ یه دونه هم این یک بیس رو که داریم دوبل اینو میگیریم، میگیم شاید به این برسه شاید نرسه، ولی احتمالش هست که بهش هم برسه. یعنی تارگت داو جونز در این لانگ 46 و 370 خواهد بود. پس منتظر میشیم در این منطقه دنبال یه لانگ باشیم براش که به سمت بالا بریم. در اسمپی و نزدک هم همین رو داریم، یعنی در اسمپی و نزدک هم ما همین رو داریم. الان دقت بکنید اینجا در خود اسمپی، بذار ببینم این سیمتری رو ما اینجا
این سیمتری رو اینجا دادیم یا نه؟ بله این سیمتری رو دادیم. پس ما اینجا یه دونه دوی قرمز داریم، این قرمزه رفته بالاشو زده پایینش هم هنوز نزده. احتمالا برای S&P هم همچین مدلی باشه، یعنی یه پایین بیایم از اینجا حرکت کنیم به این عدد. میبینی که سیمتری گذاشتم آماده هست، مینیموم رو دادیم، مینیموم سیمتری و جمعه شب دقیقا همین که کندل خورد برگشته بازار و سیمتری. ما برای S&P عدد 6640 رو براش فعلا منتظر هستیم. در نزدک هم همینطور. ببینید یکی از دوستان من دیدم در کامنت ها، فکر کنم در اینستاگرام بود یا در یوتیوب، میگفتن همش میشمارید کی وارد میشید. برای من عجیب بود، چون کسایی که تحلیل ها رو دیدن، تحلیل های هفتگی رو، این همه موقعیت های نحوه ورود رو هم توضیح دادیم، یا بر اساس نقض یا بر اساس سیمتری هاست. خروج رو هم توضیح دادیم. نمیدونم چرا مثلا اینو میپرسن. الان در نزدک ببینیم، ما در نزدک شمارش خیلی قشنگ مشخصه. شما در نزدک از این عدد 23 و 460 خب یه یک ساختید، یه دو ساختید، سیمتری مینیمومش 24 و 244، سیمتری مکسیمومش 24 و 307. یه سیمتری هم از پشت دارم من، اعداد بزرگتر، تایم بالا 24 و 360. تا اینجا بالا خواهیم رفت. خب مثلا تا اینجاش هم ول کنید، اصلا کاری نداریم، میریم تایم 1 دقیقه. خب ببینید منظورم کجا بود، از اینجا به بعد رو دارم توضیح میدم. یعنی 23753 23753 میشه اینجا. خب این هم لگ آخر رو دارم توضیح میدم. ببینید بازار اومده برای ما یه یک نارنجی اینجا ساخته. اینجا رو یکم باز میکنم چون خبر اومده، کندلا رو ببینید. خب ببینید بازار اینجا اول که خبر اومد، خب اینجوری این اتفاق افتاد، رفت پایین برگشت بالا، نرفته اول بالا بیاد پایین. به خاطر همین این پشت اینجا یک نارنجیه. بعد که رفته بالا، از این کف رفت بالا اومد پایین، این یک آبی رو ساخت. چرا یک آبیه؟ چون اندازه این اصلاح رو نداد. ببینید این اصلاح یک نارنجی ما بزرگتر از این یک آبیه. دوباره خب این خودش ورود دیگه. شما وقتی بالا این یک نارنجی میاد میخوره، خب به شما میگه ورود دارید، این پایین استاپه. بازار یا همینجا ورود میکنی یا اصلا میاد پایین ورود میکنی. خب در هر صورت شما ورود میکنی، استاپت میشه این یک نارنجی. خب بعدش دوباره بازار میاد میره بالا، میاد پایین، بعد میگرده میره بالا، این یکو میزنه و شما میبینید که دوباره این اصلاح رو نداد، یک آبیه رو. دوباره ورود میکنید، دوباره ورود میکنید، اصلا همینجا. استاپی که این پایین بود حالا میاد کجا؟ اول اومده بود یک آبی، الان میاد یک قرمز. خب بعد داریم میشمارین دیگه. اینجا هم میبینید که برای شما یک سبز، دو سبز ساخته. خیلی هم شفافه شمارشش. ببینید این یک سبز، بعد یک جدید ساخته، اومده این بالا شده دو جدید، این بالا سه جدید، اومده پایین شده دو سبز. خب بالا یک قرمزو که خورد دوباره ورود میکنی، این یک دو سبز هم داری، استاپت هم این پایینه. اوکی، دوباره این که اومد بالا رو زد و اومد پایین، شما اینجا فرصت ورود داری دیگه دوباره. چرا؟ چون استاپت یک سبزه. استاپا همه از این یک قرمز میاد روی یک سبز. ببین هی ورودا انجام میشه و استاپا میاد بالا. حالا شما داری میبینی که سه تا یک داری. خب پس عجله ای نیست، پوزیشن تو حفظ میکنی، باش میری بالا. خب
چون اگر دوی قرمز هم شکل بگیره، فکر کن اینجا دوی قرمز شکل میگرفت، باز اتفاقی نمیافتاد برای شما استاپت همین یک قرمزت مونده. اگه اینجا یک سبز رو گرفتی و گفتی که این یک سبزه، باید در سیمتری هم خروج میزدی، یا اینم در نظر بگیری. اگه استاپ رو میاره یک سبز، این میگه اینجوریه، میگه مینیموم، میگه اینجا خروج میکنه، دیگه نمیمونی تو پوزیشن، منتظر میشی بازار بیفته. بازار افتاده، ببینید اینجا بازار اومده این بالا یه یک ساخته، دو ساخته، بعد اومده چیکار کرده؟ یک ساخته، دو ساخته، اومده پایین شده سه، اینجا سه شد و با این سه شدن دوباره اومده رفته بالا یه یک ساخته و بالا یکش هم زده. در عین حال این اصلاح، خب ببینید از اصلاح های قبلی باز بزرگتر نیست. یعنی شما میاد میذاری اینجا این اصلاح، خب این اصلاح، اینا رو باید در حین ترید دیگه وقت دارید، این تایما زیاده، میتونید بشین ببینید. ببینید از یک قرمز بزرگتر نیست از این یک قرمز. پس دوباره یک جدیده، شما ورود میکنی اینجا یه خروج زدی، سودتو ورداشتی، سه بارم ورود کرده بودی، همشو اینجا میبندی تو سیمتری، دوباره ورود میکنی، دوباره الان چون این اصلاح رو هم نداده بالای، یعنی این یک سفید اندازه یک قرمز نیومده پایین، شما اینجا استاپت اول اینجاست، وقتی بالای این میخوره استاپ میاد اینجا. دوباره اومده یک بنفش رو ساخته، خب یک بنفش برای شما ساخته، استاپی که گذاشته بودی اینجا میاد اینجا، دوباره بر اساس همین داخلی ببینید یک قرمز ساخته، دو قرمز ساخته، سیمتری دارید دیگه. میاید میگی که یه ورودم برای این یک بنفشه میکنید، میگید که سیمتری مینیموم داره اینجا و سیمتری دوبل داره اینجا. ببینید گذاشتیم، بازار اومده تا نزدیک این دوبلم رسیده، دو بنفش رو خواسته شکل بده، داخلی هم ببینید یک قرمز، دو قرمز داری، اینا رو هم میبینید. وقت اینجا هم یه یک جدید ساخته، ما گفتیم هر وقت شما یه یک دو داری پشتش هم یه یک میاد، تو دوش دیگه خروج کن. این اومده رفته، شما خروجت هم میزنی، سودت رو میبری. ببینید در سیمتری مینیموم قرمز خروج میزنی، مثلا اینقدرش هم دیگه لازم نداری بمونی، شما اینجا خروجت رو میزنی در سیمتری، دوباره یه پوزیشن اینجا گرفتی. ببینید چند تا پوزیشن شد تا این بالا. حالا اینجا که این تموم شده می استدلال میکنی، میگه اینجا یه یک ساخته بود، اومد رفت بالا، اومد زیرش رو زد قبل اینکه سه بشه، پس اومد یه سایکل رو بست، این قرمز رو بست، یک دو قرمز رو. پشتش چی داری؟ شما یک بنفش داری، این بالا چی داری؟ دو بنفش شد، اوکی. پشت هم که یک داری، پس این باید یک دو سهش این بنفشه. پس شما الان یه استاپ اینجا داری، خب از بالا یه یک سفید ساختی، اگه این اومد رفت پایین، میاد در این محدود یک دو سفید میشه، بر اساس سیمتری که اینجا ساخته، یعنی این یک سفید، این میشه سیمتریش. خب یه سیمتری مینیموم داره، یه دوبل داره، ما بین این دوتا سیمتری منتظر لانگ میشی، سیگنال لانگ، یعنی یه یک سعودی کوچیک بسازه برای شما در تایم همین یه دقیقه. ورود میکنی، استاپ رو میذاری اینجا، تیپیت رو بر اساس سیمتری همین یک دو بنفش تیپی میذاری، میری دنبال کارتون تا تیپی هم بخوره خودش. ببینید مینیموم هم میذاری، اصلا نمیخوای ماکسیموم رو، مینیموم خروج میکنی میرین دنبال کارتون. و شما مثلا فکر کن اینجا در این محدوده به شما یه لانگ بده، اینجا رو استاپ میذاری، اینجا رو هم تیپی میذاری، میگی آقا این هفته من یه یک به دو و نیم میگیرم میرم. خب یا هم میتونید منتظر شید یه یک سعودی کوچیک دیدید، میتونید اینجا با چی میگم بهش، با استاپ کوچیک هم وارد شید. خب اون احتمال داره اشتباه در شمارش بکنید و شما مثلا یه بار دو بار استاپ بخورید، ولی چون میگید که یه یک به هفت میتونم بگیرم، اب نداره، دو تا استاپ میخورم، سومیش رو مثلا میگیرم، یک به هفت رو که گرفتم دو تا استاپم بره میشه یک به پنج. یکی هم مثل من اصلا کاری به اینا نداره، در یک محدود لانگو میگیره، یه استاپ میذاره، این بالا هم با یک به دو، یک به دو و نیم خروج میزنه،
میگه تا آخر هفته همین 2.5% برای من برای یکی از اکانت های پراپ هم کافی هست. خب برای نزدک هم کامل توضیح دادیم. لطفا کار کنید. من ببینید عین این کانال ما مثل کانال بچه های اینستاگرام و اینا نیست که مثلا خیلی یا فالوور داشته باشه. همین 1000 نفری که به زور جمع شده دارن نگاه میکنن، معمولا چیزایی که دقیق و درسته فالوور کمتری داره. و اگه دنبال چیزایی هستی که مثلا میاد میگه که من اینجا ورود کردم و این استاپ هم بوده مثلا اینجا و اینو گرفتم، مثلا 1/26 1/27، میتونید توی اینستاگرام و اینا دنبال اونا باشید. اونا بیزینس نیست. بیزینس اینیه که داریم در موردش صحبت میکنیم. استاپ باید درست باشه، معقول باشه و معنی داشته باشه. یعنی وقتی شما مثلا میگم اینجا حتی بر اساس اینکه این یک بنفشه میای اینجا یه لانگی میکاری و استاپ میخوره، این بهت معنی میده، میگه این سایکل بزرگه رو بستم و به شما جهت بعدی رو میده. خب اینجوری استاپ باید معنی داشته باشه، نه اینکه الکی آدم هی استاپ بخوره و هیچ معنی هم نده و هیچ چیزی از مارکت رو براش مشخص نکنه. امیدوارم براتون مفید واقع شده باشه. تا هفته دیگه، خدا نگهدار.